دیرمانده میشه که خداوند ما رو هم فکر کرد امروز محتاج شده با یک کودک با یک نفر دیگر. ولی من اول میدیدم بینایی چشمان خوب بود در رفت زندگی یکی هم خشیدم ولی چند جا رفتیم همین بهانه میکنن روز خوله سخت اگه ما میگم که مادرزاد ما خول نیست یگان ما ضرر ندارد هم از اون سیاه هم نوهید خیلی آدم میبینن ولی بی خیلی یا توبه میکنن خیلی کودکا میدوان. اول چیزی که من میخوام از خواهرها از اپای مهربان که نفرانی که مثال رنگ یکای خال یا معیوبن یگان ایندیوالید یگان در زندگی نقصان کمبودی گفتگی یکای خال برین دارن، من میخوام که اگر خالی الله بخواین من نمره یکای خال محمد گپ میزنم زنگ زنین مبلغ توی خراجاتش من خودم به گردن میگیرم توی کردن من خودم میکنم که دختر ایاتم با همش تشکیل میکنیم در گردن ما دوستان عزیز کاری خیر در گردن ما دوستان عزیز از برای الله نوار و دوستو برای خودتون پند کنین اکای خال نمیبینه فقط میشنوه احوالی را ببینین در کدام حالت التماس میکنم تا که شما سبب سلامتی بهبودی زندگی اکای خال شین تا آخر برنامه تماشا میکنین. رحیم پروداکشن. سلام عرض میکنم با کلی تماشابینان دائمی سامانه رحیم پروداکشن با کلی نفرانی که این لحظه برنامه نوبتی ما را تماشا کردین. دوستان عزیز ماه شریف رمضان با هر یک ما و شما مبارک باشد. امروز ما با دیدار بینی اکای خال محمد اومدیم برادری که نگاه کنین دوستان عزیز شنیدن که بود مانند دیدن چیزی که در روی اکران میبینین همه چیز حقیقت داره همه چیز هست حوزی ادرسو همه شگه میزنیم میتونین برین ای نزدیک ببینین که همه چیز حقیقت داره یا نه همین خلاصه که خال محمد ما یگون چیزا پنهان نمیکنیم. این حال نواری که ما ثبت کردیم در خونه برادر اکای خال محمد ای با اون خاطر که ما رفتن نتونستیم از کمی سبب ها خانه خشون ان شاء الله نوار نوبت خانه منزل زیست خشون ایشان میتیم که در کدام وضعیت های دوستان عزیز با همین خاطر با صبر تا آخر برنامه تماشا کنین همین نوار بعد دوستو برای خودتون پنگ کنین. سوال میکنیم از اکای خال محمد زندگی شخصی اکای خال محمد رو به هر یک شما قصه میکنیم. یک بار دیگه سلام علیکم اکا جان. سلام علیکم. سوزی اکاتنجی یک بار نام و نسب سال تولد ادرس پراتون گپ زده میتونین اکای خال جان. بله های تو خال محمد پیروش ساکن نایه رودکی جای قسم آباد. انمی حالی که امروز رو پاره کامیرا ما و شما دیدیم همه چیز مادرزادی بعداً پیدا شد. نه که نقصانی مادرزادی تورثگیم در رفت زندگیم خالهایم کمی زیاد شد و چشمانم نبینم. های راسته که شما حاضر نمیبینین. بله اما کمی با مرور زمانی چیز در شما پیدا شد. ولی من اول میدیدم بینایی چشمان خوب بود در رفت زندگی یکی هم خشیدم. برای شما اکای خال جان قینسه که این خیلی احوال با یک از در کاره همه وقت درون بیرون شما را بردن. ولی دشوار است برای که رفته آمدن دشواری میکشم به دیگر کس دیده نمیتوانم محتاجم. حالت های میشه که یگون کس سخن کنین سخنتون رد کنن از شما مثال دوری جویان این خیلی حالت ها میشه. بله هستن ولی حتی زیق میشه دیرمانده میشه که خداوند ما رو هم فکر کرد امروز محتاج شده با یک کودک با یک نفر دیگر. از گپای شما معلوم میشود که با فکرم شما اویلادور نیستین. ولی اویلادور نیستم تا حال اویلادور شدگی نیستین؟ یگان مراتب اویلادور شدگی نیستم. یگان جا از سقالی یگان کسا پیشنهاد کردین؟ ولی چند جا رفتیم همین بهانه میکنن روز خوله سخت اگه ما میگم که مادرزاد ما خول نیست یگان ما ضرر ندارد هم از اون سیاه. خیال میکنه که رنگ خاروش همه خیلی چیزایی هست که در یکدیگر میگذره و از همین حساب نمیخوان که دخترشون رو با شما بودن از شما دوری میجوین. بله بهانه میکنن اوچش روز نیست اوچش روز نیست. اگر اکای خال جان بعد یعنی همین نواری که ما کردیم برنامه ما خیریویه شاید یگان زن یگان دختری که مثال مثل شما یا یگان کمبودی نقصانی در همه تن و بدنش داره اگر خالی سلیلا از برای الله خواه همراه شما زندگی کنیم شما چی میگین در این باره؟ قبول میکنم میبینی اگر مثال خواسته باشه خداوند که راضی باشه برای شما چی نمود نقصانی که داشته باشه مهم نیست مهم همیه که در بر شما باشه و بیرون درون شما را تامین کرده تو. ولی زندگی رو پیش برم خیلی پر صبر باشه این زندگی بازیچه نیست که مقصد امروز بیا خونه در شما و یک هفته زندگی نه پگاه ببره بره. بله این خیلی قطعی هم نمیشه. نه همین زندگی مثل تو هم آخر تو روزی که خداوند شما در بدن زندگی کنی. در قشلاق خیلی مردم دستگیری و طعنه و معلومات کودکا به حالتون خنده و این خیلی چیزا میشه. نه خیلی چی نمیکنن دیگه جرام باید قفو میدم کودکا خیلی
یا مردم مقصد در جای شما ای خورده کلان شدگین در نظر مردم اینترست نیستین. مقصد ای خیلی توجه نمیکنه که شما ای خیلی نه نه برات بود اگه خود چخه گفته سلام میکنم بازی کودک وقتی که از منزل زیست از انمون دهایی که بیرون میبرین مقصد سینیلر نیست که رایون یگان کور برده بین در این حالت شبهه و توجه مردم نسبت شما زیاد میشوند. و هم نهاد خیلی آدم میبینن واری بی خیلی یا توبه میکنن خیلی کودک میدوان واری بی سخت همین خیلی حالتایی که نهیا میرن که یگان کس بینه یگان سوم یگان مبلغ میته. ولی خیلی بعضی شما نمیبینن خیلی کسان دم میدوان اون دست دمی چی میکنن هم میمونن تنگرن. اکه خالجان گفتن که چشمان شما با مرور زمان شدگه اگر یگان صاحبکار یگان نفر پیدا شوه همه رسخود خراجات های جراحی را به گردن میگیره شما راضی هستین که با دوباره چشم شما را مثال چند فایزه که دکترها گارانتی میتونن برقرار کنن حدی اقل شما چیزایی که کمودیایی که هست یک ختم باید از عهدهش ختم ببرین همین چیزا را برطرف کرده میتونه که مقصد بینایی چشمتون با بهتر خوبتر شود. ولی او هم روشنی با بینایی را بینی با خیلی خرسان میشه مثلا یگان معرکه میره مثلا با یک رفیق میبینی هرچند که چیزی که باشه نباشه که چشم بینایی چشم دیگره ها. ولی خودم دنیا در نظر تنگ میتو شب و روز شما یک شیره. ولی امرا میری گفته راه قریب باشه در نظر که 2 کیلومتر رفتم برای که شما کجای میرین تا آخر منزلتون نمیدونه که چقدر راه مونده تا جایی که آخرون قدمتون رسد. ولی خب میگی که 2 کیلومتر اگر 100 متر هم باشه میگی تا 200 متر است در نظر دور میتو نبینی. دوستان عزیز نگاه کنید که ما همه قدر تنی سالم داریم نه که خدا را شکر نمیکنیم ذکر خدا نمیکنیم. نگاه کنین احوال اکره که خداوند اینها را در دنیا آفریده که ما ببینیم چیکار کنیم توبه کنیم. میتونید که خداوند مرا رنگ اکای خال محمد کنه شخصا یک نفر مثال شما را مثل اکای خال محمد کنه لیک همه کسل همه بیماری را در بدن اکای خال محمد گرفتار کرد. نگفت که ما بنده ها ای دوری بجوییم نگفت بنده ها ما را دستگیر نکنیم با او خاطر کرد که ای بنده الله ای بنده ما میتونم که ترم همه خیال کنم. این چیزی که ما در بدن اکای خال محمد دیدیم باید ما اولا دست بگیریم و بگیریم توبه کنیم از خداوند خودمون سپاس کنیم که همین قدر تنی سالم بر ما داده. دیدیم که ما این نفرا را بینیم دست کمک دراز کنیم که خداوند بینه که ما بنده های سالم با چنین نفران نیازمند با چنین نفران معیوب دست کمک دراز کردیم. دوستان عزیز بیاین سرجم همه در این ماه شریف رمضان در این ماه مبارک با اکای خال اول چیزی که من میخوام از خواهرها از اپای مهربان که نفرانی که مثال رنگ اکای خال یا معیوب یگان اندیوالید یگان در زندگی نقصان کمودی گفتگی اکای خال برین دارین من میخوام که اگر خالی الله بخواین من نمره اکای خال محمد گپ میزنم زنگ زنین مبلغ توی خراجاتش من خودم به گردن میگیرم توی کردن من خودم میکنم که دختر ایاتم با همشه تشکیل میکنیم در گردن ما. دوستان عزیز کاری خیر در گردن ما فقط انا خواهر مومن مسلمان که فقط برای یک روزه دو روزه اکای خلا نگیره از برای الله برای که من میدونم که بنده برای زندگی اکای خلا هیچ کنه میگیره مثال برای زندگی روز از برای الان نفران که زندگی را برای خداوند بخشیدگیان مثال برای همه اگر نفری پیدا شوه اکای خال محمد بگیره ان شاء الله باوری کامل دارم اولا که این دنیا گذرنده آخرتش آباد میشوه. این دنیا دمو چقدر عمر میبینیم نمیبینیم عمری بی‌نصیبه. به این خاطر اگر یگان اپا یگان خواهر مهربان پیدا شوه نمره اکای خال محمد میمونیم زنگ زنن یا همراه ما با تماس شوند این کار حتما حل خش داره. دیدیم که دوستان عزیز در ماه شریف رمضان بیان همه کسا سرجم شیم خیر را به نام اکای خال محمد برسونیم. برادران صاحبکار خصوصا انم صاحبکارانی لنسکی رایون بسیار صاحبکارای خوب بقوا دارن میتونه که در زندگی خوراک پوشاک تمام چیز در نیازمنده خونهشون ادرسشون ما گپ زدیم برای تامین کنه یا نمره باوری در زیر ویدیو موندگی ای کارتی که در دست ما میبینه کارت به نام نسب اکای خال محمد تعلق داره. درسته اکا جان همین کار حقیقتا در شما هست یا ما خنا رفته گرفتم دوستان بیسیتی خطون رفتن گرفتن یعنی به نام حیتا خال محمد درسته؟ ولی هم ایروی شناسنامه میتونم ها اینم ایروی شناسنامه تو خوندم حیتا خال محمد. دوستان عزیز دوشنبه سیتی در کدام نمره پیوست کردگی 907 92 51 63 907 92 51 63 51 63 همین نمره در زنگ زنن همراه شما صحبت کرده میتونن ولی آزادانه. دوستان عزیز دوشنبه سیتی نمره که اکای خال محمد گپ زدن در انم کارت پیوسته با همین نمره خاطر میتونه زنگ زنین از اولش پرسون شوین. دوستان عزیز کارت را رقم شما گپ میزنم 97
62 00 00 27 56 76 67. دوستان عزیز از برای الله در این ماه شریف رمضان سهم خود را بگذارید. حداقل کسانی که پیدا شوند یک خوراک یک شوکم برام بهترین چیز میشود. کسانی که نمیتونین در حقش دعا کنین، کسانی که نمیتونین نورا با دوستو برای رفیقتون پنگ کنین که شما هم سببی انمی زندگی خوب و زندگی آسایشته اکه خول محمد شین که چند ساله این اکه 37 در اومدن تازه را اویله دار نیستن. خی میدونه که مرد زن به کمبودی نمیشه در زندگی، مرد به زن نمیشه و زن به مرد نمیشه. این چیز الله مهربان گفتگیه، این چیز در همه چیز اومدگیه. به همین خاطر هست ما میدونم مادری پیدا میشه که با صبر با تمکین. یک چیز دیگه که خول محمد برسونم بر شما، شاید یگان مادری سالم باشه و فرزندار از زندگیش جدا شده، اگر خواه قبول میکنه اینشون خیلی با مسئولیت میکنه، مثل این چیز هم شدنی ممکنه. اینشون با مسئولیت میکنه. دیدین دوستان عزیز به کدام خاطر گفتم که در خدمت ناز بسیارتر زنایی هستن که از شوهرشون جدا شدگان، شوهرای بیناموس مثال دارن، بسیار کارهای بد کردگی. خیلی در زندگی هر یک کسی یک پرابلم شخصی خش داره. شاید یگان زنی با تقوا با ایمان پیدا شوه. اگر کسانی که پیدا شدن این نمره‌ای که در زیر ویدیو موندگی زنگ زنین، از احوال اکای خول محمد با خبر شین، از زندگی شخصیش به هر یک شما قصه میکند و نفرانی که میخواین که برین از زندگی شخصیش با خبر شین، مرحمت ادرسوی پرشگوف لینسکی رایون میتونین برین از نزدیک بینه که در کدام سطح زندگی انای برادر عزیز زندگیش پیش میبره. شاید فکر کنه که ما فهم کردیم، فریب کردیم. از همه چیزی که روی اکای خلای به هر یک ما و شما یک درس عبرت ای دوستان عزیز. در آخر اکای خل محمد با اون نفرانی که این لحظه در کارتای شما سهم خودشون گذاشتن دستگیری کردن یک دعا میتین. الهی آمین. الهی در این ماه شریف خدا خیر کارشون بودگاش قبول کنه، دولت زیادتر شد، هم وقت پدر و مادر زن و فرزند نگهبان باشه، خریر زاری احنبی. الله اکبر. انا دوستان عزیز خداوند نگهبان هر یک ما و شما باشد. هزار رحمت برای خیرای برای دستگیری کردگیتون. خداوند نگهبان هر یک ما و شما باشد. با کدام خاطر دوستان عزیز که این قدر معیوبه، این قدر اندیوالیتور یک ما دستگیر میکنیم، ان شاء الله که خداوند در نامه اعمال هر یک ما و شما این خوبی و این نیکی کردگی ما را ثبت میکنه. درود بر هر یک شما تا برنامه آینده.